هستم افغان، بودم افغان، دار و ندار من افغان است. ز کولاب آمدید چه می‌دانید؟ چار کولابی چار خراسانی ندارد هیچ رد. هستم افغان، پارسی زبان مادری من است. ندار من افغان. پارسی زبان خراسان من است. افغان، بودم افغان، زبان پارسی افتخار من است. کولاب آمدید چه می‌دانید؟ تا خراسان بلخ و هرات تاجکم. آن کس که تا خراسان بلخ و هرات تاجکم. تاجک تاجدارم. به افتخار تاجکم. تاجکان و تاجداران در این اواخر ماجرینی که از کوههای سلیمان آمدند حالا میخواین که ترافیک زبان من و شما شوند. حالا برای ما یاد میدن که دانشگاه نگو، پمتون بگو، پارسی نگو، دری بگو، تاجک نگو، افغان بگو و چرا من تاجک پارسی زبان متمدن و با فرهنگ اجازه بدم به چند دانه فاشیست طالب پرست و پودری که ترافیک زبان من شود؟ 90% این سرزمین فارسی زبان است. ملت تاجک ما تا چی وقت خواب، تا چی وقت بی‌پروا، تا چی وقت با دروغ و فریب زندگی میکنی؟ امروز طالب در شمال مردم پاکستانی را آورده و اونا مردم تانا بی خانه و بی عزت کرده و تو تاجک هنوزم خواب استی. مردمی که خود هموطن ما میگن، اونا میخندن، خوشحالی میکنن، مسخری ما میکنن و از طالب هم حمایت میکنن و تو تاجک هنوزم نشستی و شعار وحدت ملی میتی و میگی که افغان استی. تو افغان نیستی، تاجک استی. تاجک نباید فریب کسی را بخوره. از وحدت ملی دروغی، از برادری دروغی و از مسلمانی دروغی. از همه ارزش‌های تاجک بودنتان پاسداری کنین و از زبان فارسی که زبان ما است حفاظت کنین و افتخار کنین. من افغان نیستم. من پشتون نیستم. من پتان یا پوچی نیستم. من تاجکم. من پارسم. من از نسل فردوسی و رودکی و مولانا هستم. من تاجدار تاجکم. زبان من پارسی است و سرزمین من خراسان است. من افغان نگو، من تاجکم. اگر تاجک هستی، اگر زبانت پارسی است و بسیار افتخار و سر بلند بگی که تاجک هستی. دشمنای ملت تاجک، دشمنای زبان پارسی، دشمنای هویت ما، دشمنای تاریخ و فرهنگ ما، هر بار که یک تاجک بگه که تاجک هستم بعد از او گفته میشه که تو تعصب داری، تو قوم پرست هستی یا تو دشمن اسلام و رسول هستی. یعنی تاجک بودن را اینا مساوی کردن به کافر بودن. ما تاجک هستیم، ما تاجک بودیم و ما تاجک باقی میبانیم و با تاجک بودن خود افتخار میکنیم.